شب چله زمستان بود. بوران و برف بیداد میکرد، اما ته دریا از این خبرها نبود. ماهی پیر 12,000 تا از بچه ها و نوه‌هاش دور خودش جمع کرده بود و برای اونا قصه میگفت. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. یه ماهی سیاه کوچولو بود که با مادرش در جویبار زندگی میکرد. اون یکی دونه مادرش بود و از 10,000 تخمی که مادر گذاشته بود تنها همین یه بچه سالم مونده بود. این مادر و بچه صبح تا شام با هم بودن و گاهی هم در همون جویبار میرفتن و برمیگشتن. یه روز صبح کله سحر ماهی سیاه کوچولو مادرشو بیدار کرد و گفت: مادر، میخوام با تو چند کلمه حرف بزنم. بچه جون، تو هم کله سحر وقت گیر آوردی؟ باشه یه وقت دیگه، حالا بهتره بریم گردش. مگه نه که هر چیزی به آخر میرسه؟ روز تموم میشه، شب میاد، هفته میره، ماه این میاد. حرفای گنده گنده رو بذار کنار. پاشو حالا وقت گردش و نه وقت این حرفا. مادر جون، من از این گردش خسته شدم. آخه اینم شد زندگی که یه تیکه جا هی بری و برگردی تا پیر بشی. راستی زندگی همینه، توی دیگه هم میشه توی دنیا زندگی کرد. بچه جون مگه به سرت زده؟ دنیا همینجاست که ما هستیم. زندگی همینو که ما داری. آهای همشاگه، با کی بگومدو میکنی؟ چرا نمیای بریم گردش؟ یا کسی داره گردش نداری؟ اصلا بیا ببینم اونجا چه خبره. والا یه سال زمونه شده که بچه ها میخوان به مادرشون چیز یاد بدن. این نیم وجبی دایی میگه میخوام برم ببینم دنیا چه خبره. ببینم کوچولو، تو از که حالا عالم و فیلسوف شدی ما رو خبر نکردی؟ خاله، من نمیدونم عالم و فیلسوف به کی میگن. فقط از این زندگی خسته شدم. نمیخوام اینجا بمونم و یه دفعه چشم باز کنم ببینم مثل شما پیر شدم و هنوز همون ماهی چشم و گوش بستن که بودم. چه حرفا؟ نمیدونم کدوم بدجنس زیر پای بچم نشسته و اونو از راه به در برده. خواهر، اون خالت اون پیچ پیچیه یادت میاد؟ آره خوب شد سر بریستش کرد. بس کن مادر، اون رفیق من بود. یاده که خواهر اینجا اونجا میشه که حرفایی میزد. پس منم اگه بمونم سعی نیست میشم، چون منم همون حرفایی میزنم. پس بهتره که از اونجا برم. ماهی سیاه کوچولو راه افتاد و رفت. چند تا از دوستان همسن و سالش هم اونو تا آبشار همراهی کردن و از اونجا برگشتن. ماهی کوچولو از آبشار پایین اومد و افتاد توی برکه پر از آب. اولش دست و پاشو گم کرد، اما بعد شروع کرد به شنا کردن و دور برکه گشت زدن. تو اون وقت ندیده بود که این همه آب یه جا جمع بشه. هزارها کفچ ماهی توی آب وول می‌خوردن. ریختش باش، تو دیگه که موجودی هستی، خواهش میکنم با ادب باش. اسم من ماهی سیاه کوچولوئه. شما اسمتون رو بگید تا با هم آشنا بشید. ما اسممون شست ماهیه. ما اصل و نسب داریم، از ما خوشگل‌تر تو دنیا پیدا نمیشه. من هیچ فکر نمی‌کردم شما اینقدر خودپسند باشید. باشه، من شما رو میبخشم، چون که شما نمی‌فهمید. یعنی چی ما نمی‌فهمید؟ چطور ما فهم نداریم؟ اگر می‌فهمیدیم می‌دونید که تو دنیا خیلی های دیدم هستن که ریختشون برای خودشون خیلی خوبه. شما حتی اسمتون هم مال خودتون نیست. چی داریم میگی؟ بی خود خودتو به در دیوار نزن. ما هر روز از صبح تا شب دنیا رو میگردیم و غیر از خودمون و پدر مادرمون هیچ کس رو نمیبینیم.
مگه ترمای ریزه که اونا به حساب نمیاد؟ آخه شما که از این برکه نمیتونی بیان بیرون، پس چطور از دنیا گردی حرف میزنی؟ مگه غیر از برکه دنیا دیگه هم داری؟ دست فکر کنی که این آب از کجا به اینجا میریزه و خارج از آب چه چیزایی هست؟ من بابا به سر زده. اصلا من چرا با شما حرف میزنم؟ ببینم بزرگترتون کو؟ مادرتون کجاست با اون چند کلمه حرف بزنم؟ من اینجا هم فرمایش. سلام خانم بزرگ. ببینم چند تا بچه گیر آوردی حرفای گنده گنده میزنی. من دیگه اینقدر روم کردم که بفهمم دنیا همین برکه است. بهتره بری دنبال کارتو، بچه‌های من از راه به در نبری. تو به زیادی عمر نیست. ممکنه 100 تا از این نمره بکنین و بازم نادون باشی. اصلا منو باش که به تو اجازه میدم حرفای بی خود بزنی. حالا میام حق تو کف دستت میذارم. ماهی سیاه کوچولو تکون تندی خورد و رفت تا رسید دیگه دره پر از پیچ و خم. جویبارم اینجا آبش چند برابر شده بود. در اینجا خرچنگ درشتی ته آب روی شنا نشسته بود و داشت قورباغه‌ای رو که شکار کرده بود میخورد. ماهی سیاه کوچولو یه دفعه چشمش به خرچنگ افتاد. ترسید و از دور سلام کرد. خرچنگ چپ بهش نگاه کرد و گفت چه ماهی با ادبی، بیا جلو کوچولو بیا. من میرم دنیا رو بگردم، دلم نمیخواد چیکارم کنی. تو چرا اینقدر ترسو و بدبینی ماهی کوچولو؟ من نه بدبینم نه ترسو. من حرفی رو که چشمم و عقلم میگه به زبون میارم. خب بفرمایید ببینم چشم شما چی دید و عقلتون چی گفت که خیال کردین ما میخوایم شما رو شکار کنیم؟ دیگه خودتو به اون راه نزن. فهمیدم. منظور قورباغه است که شکارش کردم. خب من با قورباغه لجم، میدونی اینا خیال میکنن تنها موجود دنیا هستن و خوشبختم هستن. من میخوام بهشون بفهمونم که دنیا واقعا دست کیه. دست دیگه نترسونم، بیا جلو بیا. در همین موقع بود که سایه‌ای به روی آب افتاد و ناگهان ضربه‌ای محکم خرچنگو توی شنا فرو کرد. مارمولکی که لب آب شکمشو به سنگ چسبونده بود و داشت آفتاب می‌گرفت، از قیافه خرچنگ چنان خندش گرفت که لیف خورد و نزدیک بود خودشم بیفته توی آب. ماهی سیاه کوچولو اونقدر صبر کرد تا خطر دور شد. اون وقت مارمولک رو صدا زد و گفت مارمولک جون، من ماهی سیاه کوچولویی هستم که میرم آخر جویبار رو پیدا کنم. فکر میکنم تو جانور عاقل و دانایی هستی. برای اینه که میخوام یک چیزی از تو بپرسم. خب چی میخوای بپرس؟ تو راه منو خیلی از مرغ سقاب و اره ماهی و پرنده های ماهی خالی ترسوندن. اگه تو چیزی درباره اینا میدونی به من بگو. اره ماهی و پرنده ماهی خار این طرفا پیداشون نمیشه، اما مرغ سقا همین پایینا ممکنه باشه. مبادا گولشو بخوری تو کیسش بری. اگه یه ماهی داخل کیسه شد دیگه نمیتونه بیرون بیاد. نه، مگه اینکه کیسه رو پاره کنه. من یه خنجر به تو میدم که اگه گرفتار مرغ سقا شدی این کارو بکنی. مارمولک خیلی از شما متشکرم. تشکر لازم نیست شونه. من از این خنجرها زیاد دارم. وقتی بیکار میشم میشینم از گیاها خنجر میسازم و به ماهیای دانایی مثل تو میدم. مگه پیش از منم ماهیای از اینجا گذشتن؟ بله، خیلی زیاد. حالا برای خودشون دسته‌ای شدن و مرد ماهیگیر رو به تنگ آوردن. میدونی؟ چون همه با همن، همین که ماهیگیر تو رو انداخته اونا داخل تور شدن کمک میکنن و تو رو با خودشون میبرن ته دریا. امیدوارم موفق بشی. خب دیگه من باید برم. خیلی متشکرم مارمولک.
کوچولو به جایی رسید که دره پهن میشد و آب از وسط بیشه میگذشت. آب اونقدر زیاد شده بود که ماهی سیاه از زیادی آب کیف میکرد. چند تا ماهی ریزه دورش گرفتن. ماهی سیاه کوچولو از وقتی که از مادرش جدا شده بود ماهی ندیده بود. ماهی ریزه ها دورش کردن و گفتن که مثل این که غریبه ای. و ماهی سیاه کوچولو گفت که از راه دور میاد و میخواد آخر جویبار رو پیدا کنه و فهمید که اونا به اون جویبار میگن رودخانه. اینجا ماهی ها از مرغ سقا که سر راه اونا نشسته بود حرف زدن و از کیسه گله گشادش گفتن و وقتی فهمیدن که ماهی کوچولو همه این چیزا رو میدونه و بازم میخواد از اون راه بگذره و هیچ ترسی هم از مرغ سقا نداره، چندتاشون وسوسه شدن که با اون برن، اما از ترس بزرگترها صداشون در نیومد. ماهی کوچولو با ماهی ریزه ها خداحافظی کرد و راه افتاد. رفت و رفت و رفت تا شب شد. اون وقت زیر سنگی گرفت و خوابید. افتاده و همه جا روشن کرده. برم چند کلمه با ماه صحبت کنم. سلام ماه خوشگلم. سلام ماهی سیاه کوچولو. تو کجا اینجا کجا؟ جهانگردی میکنم. جهان خیلی بزرگه. تو نمیتونی همه جا رو بگردی. باشه هر جا که تونستم میرم. ماهی کوچولو دلم میخواست تا صبح پیشت بمونم، اما ابر سیاه بزرگی داره میاد طرف من که جلوی نورمو بگیره. ماه قشنگ، من نور تو رو خیلی دوست دارم. دلم میخواست همیشه روی من بیفته. ماهی جون، راستش من خودم نور ندارم. خورشید به من نور میده و منم اون نور رو به زمین میتابونم. راستی تو هیچ میدونی ماه نتونه حرفشو تموم کنه. ابر سیاه رسید و روشو پوشوند و دوباره همه جا تاریک شد. ماهی سیاه تک و تنها موند. چند دقیقه مات و متحیر تاریکی رو نگاه کرد، بعد زیر سنگی خزید و خوابید. اینهاش ماهی سیاه کوچولو. خوابیده، بیدارش کنی. شما کی هستی؟ سلامه، بالاخره دنبال من اومدین. شما از مرغ سقا نمیترسین؟ راستش ما هنوزم از مرغ سقا میترسیم. اگه را بیفتیم ترستون به کلی میریزه. حالا را بیفتیم. از خدایی چرا اینجا اینقدر تاریک شد؟ من اینجا نمیبینم. من میترسم. دوستان، تو کیسه مرغ سقا گیر افتادیم، اما راه فرار به کلی بسته نیست. تو زیر پامون نشستی و ما رو از جا به در بردی. تقصیر تو بود ما رو گرفتار کردی. حالا چیکار کنی؟ چه ماهی ریزایی گیر آوردم. راستی که دلم براتون میسوزه. هیچ دلم نمیاد قورتتون بدم. حضرت آقای مرغ سقا، ما تعریف شما رو خیلی وقت پیش شنیدیم. اگه لطف کنین و منقارتون یه کمی باز کنین که ما بیرون بریم، همیشه دعاگوی وجود شما خواهیم. من نمیخوام همین حالا شما رو قورت بدم. ماهی ذخیره دارم، اون پایین نگاه کنین. حضرت آقای مرغ سقا، آخه ما چه کاری نکردیم؟ ما بیگناهیم. این ماهی سیاه کوچولو ما رو از راه به در کرده. ترسوا، خیال کردین این مرغ هیله‌گر شما رو میبخشه؟ رحم داره که اینطور التماس میکنین؟ تو نمیفهمی چی داری میگی. حالا میبینی که
چطوری ما رو میبخشه و تو رو قوت میده؟ آره میبخشمتون، اما به یه شرط. شرطتون رو بفرمایید قربان. به شرط اینکه این ماهی فضول رو خفه کنین تا آزادیتون رو به دست بیارین. قبول نکنین. این مرغ هیله‌گر میخواد من بدون همدیگه بندازه. من یه نقشه‌ای دارم. نه تو دروغ میگی. ما آزادیمون رو میخوای. خفت میگونی میکشیمه. پول مرغ هیله‌گر رو نخورید. شما اگه منو بکشین بازم راه فرار ندارید. گوش کنید. من یه راهی نشونتون میدم. ببینید من خودم رو به مردن میزنم. اون وقت شما ببینید مرغ سقا ولتون میکنه، آزارتون میکنه یا نه. اگرم حرف منو قبول نکنید با این خنجر همتون رو میکشم و کیسه رو پاره میکنم و در میرم. باشه قبول میکنم. حضرت آقای مرغ سقا، ما ماهی سیاه فضول رو خفه کردیم. کار خوبی کردین. حالا به پاداش همین کار همتون رو زنده زنده قوت میدم که تو دلم یه گردش حسابی بکنید. ماهیریزه ها دیگه مجال پیدا نکردن و به سرعت برق از گلوی مرغ سقا رد شدن و کارشون ساخته شد. اما ماهیسی های کوچولو همون وقت خنجرشو کشید و به یک ضربت دیواره کیسه رو شکافت و در رفت. به سقا فریادی کشید و سرشو به آب کوبید، اما نتونست ماهیسی های کوچولو رو دنبال کنه. ماهیسی ها رفت و رفت تا ظهر شد. حالا دیگه کوه و دره تموم شده بود و رودخونه از دشت همواره می‌گذشت. از راست و چپ چند رودخونه دیگه هم به اون پیوسته بود و آبشون چندین برابر کرده بود. ماهی سیاه از فراوانی آب لذت می‌برد. یه دفعه به خودش اومد و دید که آب ته نداره. این ور اون ور رفت ولی به جایی بر نخورد. اونقدر آب بود که ماهی کوچولو توش گم شده بود. کمی که جلو رفت به یک گله ماهی برخورد. دوست داره اینجا رو نگاه کنیم. یکی دیگه رفیق به دریا خوش اومدی. همه رودخونه ها به اینجا میگیره. هر وقت دلت خواست میتونی داخل دسته ما بشی. نه بهتر اول گشتی بزنم بعد بیام داخل دسته شما بشم. دلم میخواد این دفعه که تور مرد ماهیگیر رو در میبرید منم همراهتون باشم. همین زودیا به آرزوت میرسیم. حالا برو گشتتو بزن، اما اگه رو آب رفتی مواظب مرغ ماهیخوار باش. وقتی ناچار با مرزی برو شدم که میشتم مهم نیست. مهم اینه که زندگی یا مرگ من چه اثری در زندگی دیگران داشته باشه. اون که یه میگه که این برمیاد نکنه ماهی خوار بمیرن. باید بزی فرار کنم. آخرش شکار مرغ ماهیخوار شدم.
ندارم. اینجا چقدر تاریکه، اینجا راه نیست. نمه جون، نمه جون. این صدا چیه؟ یه ماهی‌ریزه است. کوچولو پاشو در فکر چاره باش. گریه میکنه ننه تو میخواد تو چی؟ تو دیگه چی هستی؟ مگه نمیبینی دارم از میرم؟ ننه جون من دیگه نمیتونم با تو بیام. جور ماهی رو در ببرم. بس کن بابا، تو که آبرین هرچی ماهی پاک بردی. ببین من میخوام ماهی ها رو بکشم و ماهی ها رو آسوده کنم، اما باید قبلا تو بفرستم بیرون که رسوایی بار نیاره. تو که خودت داری میمیری، چطوری میخوای ماهی‌ها رو بکشی؟ این خنجر ببین، حالا گوش کن چی میگم. من شروع میکنم به بول خوردن و این ور اون ور رفتن که ماهی‌ها قلقلکش بیاد. همین که دهنش باز شد و شروع کرد به خندیدن که بپر بیرون. پس خودتی؟ فکر منو نکن، من تو این بدجنس رو نکشم بیرون نمیام. ماهی‌ریزی در معده ماهیخوار حاضر ایستاد و ماهی کوچولو توی شکم ماهیخوار شروع کرد به بول خوردن و قلقلک دادن. ماهیخوار دهنشو باز کرد و شروع کرد به قاه قاه خندیدن که ماهی‌ریزه از دهن ماهیخوار بیرون پرید و در رفت و کمی بعد افتاد تو آب. اما هرچی منتظر موند از ماهی سیاه کوچولو خبری نشد. یه دفعه دید که مرغ ماهیخوار پیچ و تاب میخوره و فریاد میکشه تا اینکه شروع کرد به دست و پا زدن و پایین اومدن و بعد چه لپی افتاد تو آب و بازم دست و پا زد تا از جنب و جوش افتاد. اما بازم از ماهی سیاه کوچولو هیچ خبری نشد و تا به حالم هیچ خبری نشد. ماهی پیر قصه‌شو تموم کرد و به 12,000 بچهش گفت دیگه وقت خوابه. بچه‌ها از اون خواستن که از اون ماهی سیاه کوچولو حرف بزنه و بگه که اون چی شده. ماهی پیر قول داد که فردا شب تعریف کنه. چون وقت خواب بود به اونا شب بخیر گفت. 11,999 ماهی کوچولو شب بخیر گفتن و رفتن و خوابیدن و مادر بزرگم خوابش بود. اما ماهی سرخ کوچولو هرچی کرد خوابش نبود. اون تا صبح همش در فکر دریا بود.